بخیر. امروز 17 دسامبر 27 آذر ماه در خدمتتون هستم. سه‌شنبه من یه تحلیل 16 دقیقه‌ای تقریبا گرفتم دامیننس بیت کوین و خود بیت کوین رو تحلیل کردم کامل واسهتون. تارگت ها اینا رو دادم ولی متاسفانه لپتاپ هنگ کرد و ویدیو ضبط نشد. من دوباره دارم ویدیو رو واسهتون میگیرم، ممکنه یکم دیر بشه. یه سر بزنیم به خود بیت کوین. من از اول دوباره همه چیز رو باید بگم. روند کلی سعودیه. قبلش من بخوام یه سر بزنم به فارکس فکتوری، اخبار فارکس هم من واسهتون یه نگاهی انداختم که دید کلی ها نسبت بهش داشته باشیم. ما روی فارکس تاثیر خرده فروشی و تولید صنعتی آمریکا رو داریم. داده ها قوی تر از پیش بینیه که این باعث تقویت دلار میشه و سرمایه‌گذارا به سمت دارایی امن مثل طلا و اوراق قرضه حرکت میکنن. فشار نزول روی بیت کوین و سایر رمزها قاعدتا میذاره، چون دارایی پر ریسکن و کریپتو هم تحت فشار قرار میگیره، ممکنه توتال حجمش کمتر بشه. داده های ضعیفتر میتونه دلار تضعیف کنه، فضای ریسک پذیری ها بیشتر کنه، بهبود بده. تقویت بیت کوین رو ببینیم، رشد توتال رو ببینیم، جریان حالا نت اینفلو یا میتونیم ببینیم که وارد میشه توی توتال ها، توتال 2 توتال 3. بعد دامیننس بیت کوین رو نگاه بندازیم. بعدا شاخص تورمی آمریکا رو داریم که اگه تورم کانادا کمتر از پیش بینی باشه نشون دهنده کاهش فشار اقتصادی، تاثیر کمی روی کریپتو میذاره، ولی خب میتونه مثبت باشه واسه خود کریپتو. حراج اوراق قرضه 20 ساله آمریکا رو هم داریم که سرمایه قاعدتا به سمت اوراق خزانه سرازیر بشه، بره اون سمت، توتال کمتر حجم بخوره، فشار نزول روی کریپتو ببینیم. اگه نه که خلافش بیاد، بالعکس بشه که ما میتونیم سعودی تر باشیم. این جنبندی هم بخوام بکنم، اخبار مثبت روی دلار مثل خرده فروشی قوی بوده، اخبار منفیش هم که حالا پیش بینیاست که هنوز نیامده. در کل اخبار امروز بیشتر به نفع و نوسانات کوتاه مدت توی بازار کریپتو میتونه نزولی باشه. اینا همش میگم کوتاه مدته. الان خود بیت کوین شرایط خاصی داره، ما توی شرایط خاصی هستیم، کریپتو هم توی شرایط خاصی هست که نباید ازش غافل شد. از طرف دیگه من توی تحلیل طلا و دلارم بهتون گفتم که من اشتباها، حالا چیزی که توی ذهن منه، اشتباه هم که نه، یعنی من از اول میدونستم ولی خب اونجوری راحت تر بودم. من به ADX حالا به مومنتومی که داره من میگفتم به حجم. خب این چیزیه که راحت ترم که منظورم برسونم، ولی از این به بعد سعی میکنم همون درستش رو بگم. ADX قدرت روند نشون میده نه حجم روند. DI ها هم جهت اون قدرت روند نشون میدن نه حجمشو. من سعی میکنم اصلاح کنم و دیگه از واژه حجم استفاده نکنم و همون قدرت روند رو اشاره داشته باشم بهش. هفتگی کلیاتش رو من بهتون گفتم که سعودی هستیم، اسپن آ اسپن بی سعودی، ADX قدرت روند سعودی، DI خلاف جهت هم دارن حرکت میکنن، قدرت روند سعودی داره نشون میده، فاصله خطوط با هم اوکیه، فاصله کندلا با خطوط اوکیه، جاموندگی ما داریم میبینیم ولی این جاموندگی داره درست میشه. دیگه من خلاصه میگیرم که ویدیو کوتاه‌تر هم بشه که زودتر آپلود کنم واسهتون. بالا کانالم هستیم که همه چیز سعودیه، روزانه هم همینطور، همه چیز سعودی. کندل 14 ساعت 15 ساعت دیگه تقریبا بسته میشه. ما داریم این دیای یک کوچولو داره به پایین میره، قدرت داره، همه چیز سعودیه. خط 63 و 93 وارد اپ شدن. ثبات روند سعودی داریم، اسپن بی فلت، اسپن آف فلت. روند سعودی یک کوچولو ضعف نشون میده، بریم بالای محدوده 40 هم این ضعف روند سعودی بیشتر نشون داده میشه نسبتاً، چون روند رنج اونجا نشون میده، روند اونجا حالا یه جور منطقه اشباطور هست. کلیات یک ساعت یک روزه هم سعودیه. 4 ساعته این کانال هفتگی 4 ساعته یک توش هستیم. هنوز زیر میدلاینیم، تارگت کانالمون میشه 112,000 تا. گپ بین 63 93 یک کوچولو افتاده. ADX به بالاترین حد خودش رسیده. قدرت روند ADX رو داریم، قدرت ADI ها رو داریم، هنوز خلف جهت هم دارن حرکت میکنن. یه روند سعودی پرقدرت یا پیش رو داریم. ابر جا مونده، کیکن جا مونده، 63 جا مونده، 93 جا مونده. ما اینجا رو شکستیم، باید حرکت سعودی داشته باشیم. در غیر این صورت انتظار پول بک، اصلاح یا یه همچین چیزایی هم میتونیم داشته باشیم. اسپن آ فلت، اسپن آ رو به بالاست، اسپن بی فلت، دهانش بزرگ، شیب روند رو داریم. کلیاتش میگم هفتگی روزانه 4 ساعت همه چی مثبته، مگر اصلاح زمانی یا اصلاح قیمتی در حد 2-3 هزار، وگرنه ما بقیه چیزا همه سعودی هستند. الان همچنان سعودی. ما اگه بخوایم حرکت رو به پایینی هم داشته باشیم به خاطر اخبار فارکس، بیایم مثلا به
اینجا یه برخوردی داشته باشیم بعد بریم مثلا رو به بالا، نه بیایم مثلا اینجا برخورد داشته باشیم بریم رو بالا. شیبا داریم ولی خب یه جاموندگی هست، ممکنه کندلا بمونن یه کوچولو پایینی بزنن، یه اذیت اینجوری داشته باشن تا خطوط برسن، میتونم نه برو رو بالاشون داشته باشن همینجور برن. اسپن آ شیب یکم زیاده بدیا داره، اسپن بی فلتش از 393 گپشون توی 2 ساعت بزرگتره. تنکانسن یه شیب بدیا گرفته، یه جور شکارچیه میتونه واسه ما رقم بزنه. نوکتیزی تنکان ها میتونیم ببینیم، اینجا اومدن از تنکان حمایت شدن، اینجا هم از کیجن حمایت شدن. اگه این سقف نتونه رد کنه نبنده اینجا، ما میتونیم ریجکت بشیم و پایین بیایم دوباره از نوکتیزی حمایت شیم، یا نه بیایم مثلا از اینجا حمایت شیم بریم، یا بیایم از اینجاها حمایت شیم. یه جایی میام لول پایین خیلی داریم که حمایتمون کنه رو به بالا، واسه همین دید ریزشی یا نزولی نسبت بهش ندارم. واسه همین دقت داشته باشید که اگه ریجکت شدین چه پوزیشنی یا میخواید باز کنید یا اصلا چه دیدی داشته باشید. و بریم یک ساعته هم به همین صورت. ما ADX ها داریم میبینیم که حجم داره، DI ها دارن، مثلا DI سبز داره به سمت قرمز حرکت میکنه ولی همچنان قدرت داره. ADX هم گفتم قدرت داره. من خود پیوت پوینت ها واسهتون آپدیت کردم، تارگت گذاری هم کردم، گفتم اگه بخوایم این کندل هنوز بسته نشده و من داشتم تحلیل میگرفتم، اگه این کندل قرمزی که الان داره زده میشه سبز بشه بالا اینجا ببنده، ما میتونیم تارگت بالاتر رو ببینیم. اگه نه نبنده میتونیم از اینجا که یه جور فنجونی شکل شده تنکانسن حمایتشون رو به بالا، یا از خود فلت تنکانسن حمایتشون رو به بالا. اگه نه میتونیم اینجا لول‌های پایین‌تر رو ببینیم که تاثیر مثبتی رو نمیتونه واسمون داشته باشه، واسه اخبار اتفاق میفته. پس کلیات یک ساعتمون بالا بستن از اینجا 100,000 و 107,800 میتونه مثبت باشه، این بیاد این پایین ما اینا ببنده ما میتونیم دید نزول داشته باشیم. اصلاح و انتظار داریم توی 4 ساعت 2 ساعته یه کوچولو اصلاح زمان قیمتی شاید نیاز بود، ولی یک ساعته نه، بالا اینجا ببنده سودی، نبندم که نزولی شاید نشیم، کلا نزولی که نمیشیم، منظور بیشتر مثلا اصلاحاتیه که مثلا بیاد اینجا بازی کنه رنج بزنه. یه پول بکی هم میتونیم اینو در نظر بگیریم، شکست پول بک این حرکتیه که داره، شکست قوی بوده، اومدیم برخورد داشتیم به کیجن حمایت شدیم، روند سودیمون برقراره، قدرت نداریم، نسبت کندلای قرمز به سبز زیاده ولی در عوض فاصله اوکیه، چینش و کارت خطوطمون سودیه، کراس سودی جابجایی انجام دادیم، نوع یکش بوده قویه. دیگه بخوام به چیز دیگه اشاره کنم، ADX هم اشاره کردم، DI مثبت داره رو به پایین یکم حرکت میکنه ولی همچنان خلاف هم ADX قدرتش داره میگیره، داره میاد بالای منطقه 20. از طرف دیگه همه چی اوکیه، توی نیم ساعت هم همه چی اوکیه، من اینا رو گفتم بهتون دیگه. گپی توی 15 دقیقه بینش از 93 افتاده، یه جور بنچمارک هم اینجا شکل داده، من میکشم توی 15 دقیقه یه تأثیری شاید داشته باشه، این یه بنچمارکی که اینجا هست، کراس انجام شده حمایت دارن میشن، از فاصله ای که اینجا افتاده میتونن حمایتشون رو به بالا، فعلا کندلا نزولی، ممکنه تاثیر اخبار همچنان نزولی هم بکنه، اگر از اینجا حمایت نشن رو به بالا، از اینجا حمایت نشن نرن رو به بالا، ما میتونیم دید نزول رو داشته باشیم، بیان اینجاها رنج بزنن. من تارگت نزول بهتون نمیدم، فقط میگم از اینجا ممکنه نزولیشون رو به پایین بخوایم حرکت کنیم. ADX قدرتش داره ولی DI دارن سمت هم حرکت میکنن، پس احتمالاً ما تو 15 دقیقه نزولی بشیم. اخبار فارکس هم همین رو بهمون میگفتن. این شده خلاصه ای از حالا تحلیل بیت کوین. سریع برم روزانه دامیننس بیت کوین هم یه نگاه بندازم که تحلیل دیر نشه. اینجا ما فلت 6393 کیجن اسپن بیا داریم میبینیم، شکارچی که اتفاق افتاد پام شدن، من دید سودیم دیگه نسبتا ندارم، میتونه نزولی بشه رو به پایین حرکتش انجام بده تا مثلا این مناطق، اگر هم بخواد حرکت سودی باشه اینجاها بر رنج بزنه، بعدا از اینجا حرکت بکنه چون جایی که منطقه مهمیه میتونم نه یه دفعه بیاد بره، ولی حالا یه رنجی یه وایسادنی هست که این خودش چندین روز طول میکشه. در غیر این صورت نزولا روی دامیننس بیت کوین دارم میبینم. از طرف دیگه ADX حجم نداره، داره رو به پایین، قدرت نداره، داره رو به پایین حرکت میکنه و تازه دیایا کراس سودی انجام دادن، میتونه سودی باشه، نمیگم نمیتونه سودی باشه ولی میتونم سریع کراس نزولی انجام بده، پس باید منتظرمون. ایچیموکو داره یه چیز دیگه یا بهم میگه، تا زمانی که ما نیامده باشیم این منطقه رو رد نکرده باشیم، من دید سودی ندارم، اومدیم اینجا یه بار من این تنده گرفتم برخورد داشتیم، اومدیم دوباره بالا داریم تستش میکنیم، اگه اینجا را بشکنه دیگه من خود رو آپدیت نمی‌کنم، اگه همینجا را بشکنه که دوباره داره جک میشه میتونیم به بالا بریم، در غیر این صورت
مثلا باز از اینجاها میتونیم دید نزول ها نسبتا بگیریم. خطوط هم جا موندن، 63 جا مونده، 93 جا مونده، کومو جا مونده، اسپن A اسپن B هم جا موندن. تنکان رفته ولی خب فاصله زیاد شده، فاصله تنکان کیجن زیاده، فاصله کانادا با 93 زیاده، با ابرم زیاده. ADX هم دیگه داره وارد منطقه اشباع میشه، داره میره بالای منطقه 40. خب قدرت روند رو کمتر میکنه. یه ساعت هم یه نگاهی بندازم سریع. توی یه ساعت ADX کندل بارهای مساوی داره میزنه، DI ها دارن سمت هم حرکت میکنن، ممکنه کراس نزولی انجام بدن. خب همون اتفاقی که ممکن توی روزانه بیفته به مراتب توی ترم پوینت داره بیشتر نشون داده میشه. ما اومدیم اینجا چندین بار تست کردیم، نتونستیم بشکنیم، همش هم ریجکت شدیم. اگه از این نکته حمایت نشیم، دوباره مثلا بخوام رو پایین حرکت کنیم، لول پایینترمون اونجا هستن و میتونیم رو پایین دیدمون داشته باشیم. کلیات سودیه ولی این برقرار نیست و ثبات نداره، قدرتی هم نداره. اینجا رنج میزنه و رو به پایین حرکت کنه، خودت میان هم جای کلاس میکنن، رو به پایین حرکت میکنن. این دیده کلی بود که میشه نسبت به خود بیت کوین و دامیننس بیت کوین داشت. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگر نظری انتقادی چیزی دارین توی کامنت واسه من بنویسید. با سابسکرایب کردن تو از کانال و من یه حمایت بزرگی کردین. اگر هم کلا اصلا خوشتون اومد میتونین دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.